شاهنشاه آریامهر شاه میهن اعلی حضرت محمد رضا پهلوی چه کسی بود؟ اصالت شهرستان آلاشت مازندران، متولد 1298، دکترای حقوق فرانسه، دکترای جامعه شناسی، زبان انگلیسی هاروارد، خلبان بوئینگ 747، خلبان فانتوم F-14، خلبان شکاری F-16، خلبان افتخاری تیم فرشتگان آبی با گروه جت امریکایی برای اولین بار، سهامدار شرکت هواپیمایی F-14 که باعث خشم جیمی کارتر و کنگره امریکا شد و اولین دلیل سقوط شاه. 70% سهامدار شرکت بنز کروپ آلمان، سهامدار شرکت هوایی شارلز دگول فرانسه، سهامدار امریکن اینتر سرویس، سهامدار شرکت رویال کلن، سهامدار شرکت بلر امریکا که بعدها تلویزیون شهاب شد. اولین شاه ایران که شاه 60 کشور دیگر در پشت سرش رژه رفتند. بنیانگذار جشنهای 2500 ساله که نشان تمدن ایران بود. بزرگترین دارنده هلیکوپتر کبرا بعد از امریکا. بزرگترین سهامدار تانک مرکوری انگلستان. دارای ارتش زمینی هوایی دریایی 5 دنیا. ژاندارم خاورمیانه و خاور دور. هیچ کشور عربی حق فروش 1 لیتر نفت بدون اجازه